هشدار باز محمد مبارز با ورزشکاران مبارزات آزاد کابل و ولایات. به نام خداوند بخشنده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یک از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می نماییم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید. باز محمد مبارز در صفحه رسمی فیسبوکش می نویسد: هشدار باز محمد مبارز با ورزشکاران مبارزات آزاد کابل و ولایات. در قدم نخست، هیئت رهبری فدراسیون عمومی ورزش‌های رزمی به تمام ورزشکاران به خصوص رزمی کاران، اساتید محترم، قهرمانان پر افتخار، مسئولین کلب‌های مرکز و ولایات، سازمان‌های اجتماعی افغانستان آرزوی صحتمندی می نماید. رزمی کاران گرامی، اساتید محترم، در این اواخر دیده می شود که تعدادی از مسئولین کلب‌های مرکز و ولایات اطلاعیه به منظور آغاز دوباره فعالیت‌های تمرینی را به دست نشر سپردند. شما بهتر در جریان هستید که در این مقطع احساس بحرانی که ویروس کرونا مردم افغانستان را تهدید به مرگ می کند و شما شاهد هستید که تعدادی از هموطنان عزیز ما به اثر این ویروس جانهای شیرینشان را از دست داده اند، بنابراین ایجاب می نماید تا هر کدام ما به خاطر جلوگیری از شیوع ویروس کرونا دست به کار شده تا خود و فامیل عزیز ما صحتمند و زنده بمانیم. از جانب دیگر، طوری که در جریان هستید که اداره محترم ورزش افغانستان تمام فعالیت های ورزشی مرکز و ولایات تا یک مکتوب رسمی تعطیل کردیده تا اکنون آن مکتوب پابرجاست. بنا تقاضا صمیمانه، رئیس و هیئت رهبری فدراسیون عمومی ورزش های رزمی از تمام ورزشکاران عزیز و قهرمان و اساتید محترم کلب های مرکز و ولایات این بوده که الا امر ثانی اداره محترم ورزش فعالیت های دست جمعیشان را متوقف نمایید و شما می توانید تمرینات فردیتان را در فضای باز ادامه دهید. در اخیر، برای تمام شما و فامیل های محترمتان آرزوی صحتمندی و موفقیت می نمایم. دفتر مطبوعاتی فدراسیون عمومی ورزش های رزمی افغانستان. این در حال است که در یک شبانه روز گذشته 18 بیماری کووید 19 در کشور جان باختند و 582 بیماری جدید شناسایی شدند. به نقل از روزنامه 8 صبح کابل، وزارت صحت عام اعلام کرد که در یک شبانه روز گذشته 18 مورد مرگ ناشی از ابتلا به ویروس کرونا و 582 مورد جدید ابتلا به این ویروس را شناسایی کرده است. به این ترتیب شمار مجموع بیماران کووید 19 در کشور به 19551 تن و شمار جانباختگان به 327 تن افزایش یافته است. وزارت صحت عامه کشور در یک شبانه روز گذشته 761 نمونه مشکوک به کرونا ویروس از 13 ولایت را بررسی کرده است. از این میان 161 نفر در کابل، 139 نفر در هرات، 107 نفر در نیمروز، 47 نفر در بلخ، 23 نفر در ننگرهار، 15 نفر در لغمان، 14 نفر دیگر در غور، 7 نفر در قندهار، 6 نفر در ارزگان، 5 نفر در کنر، 2 نفر در نورستان، 2 نفر در هلمند و 1 نفر در پکتیا ابتلایشان به ویروس کرونا تثبیت شده است. همچنین 6 نفر از بیماران کووید 19 در 24 ساعت گذشته بهبود یافته اند. شمار مجموعی بهبود یافتگان به 1830 تن رسیده است. این در حالی است که جمعی از خبرنگاران کندوز خواهان وضاحت در مورد مصرف 100 میلیون افغانی بودجه به مبارزه با ویروس کرونا شدند. جمعی از خبرنگاران و مسئولان نهادهای مدافع صنفی خبرنگاران در کندوز تا یک نشست خواستار وضاحت در مورد مصرف بودجه مبارزه کرونا شدند. برای ولایت کندوز حکومت 100 میلیون افغانی بودجه برای مبارزه با ویروس کرونا اختصاص داده است. این درخواست در حالی مطرح شده است که شمار افراد مبتلا به ویروس کرونا در حال افزایش است. بر اساس تازه ترین آمار وزارت صحت عامه کشور، 162 نفر در ولایت کندوز به ویروس کرونا مبتلا شده اند. از این میان 6 نفر تا کنون بر اثر ابتلا به ویروس کرونا جان خود را از دست داده اند. با این حال، صنف رسانه‌ای و خبرنگاران کندوز می گویند هزینه هایی که برای مبارزه ویروس کرونا در سایر ولایت ها به مصرف می رسد با مردم در میان گذاشته می شود، اما در کندوز هنوز مردم احوای مصرف بودجه مبارزه با کرونا اطلاع ندارند. با گفته آنها، عدم وضاحت در مورد بودجه مصرف شده برای مقابله با ویروس کرونا در کندوز
سبب به اعتمادی مردم شده است. از سوی دیگر آنها حکومت محلی را متهم می کنند که در امر مبارزه با کووید 19 کوتاهی کرده است و در حال حاضر مرکز تجرید بیماران کووید 19 در کندز با کمبود تجهیزات روبرو شده است. در این نشست همچنان تاکید شده است که خبرنگاران و جامعه مدنی به صورت مشترک دادخواهی مشترک را برای تأمین شفافیت در مصرف بودجه اختصاصی کرونا آغاز کنند. هرچند آمار رسمی ابتلا به ویروس کرونا در ولایت کندز 162 تن اعلام شده است، اما گفته می شود که به دلیل محدودیت در آزمایش شمار واقعی مبتلایان بیشتر از رقم اعلام شده است. فرمانده پلیس کندز و ولسوال خان‌آباد این ولایت نیز به دلیل ابتلا به ویروس کرونا جان خود را از دست داده است. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید، جهت اطلاع از ویدیوهای جدید روزانه ما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای دیگر خدا یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته باشید. خدا نگهدار.